چگونه این فدک به دست آمد، چگونه پیغمبر بخشید و چرا به این روز افتاده، اینا رو به ما بگید. الرسول صلی الله علیه و سلم علیه كانت الحجاز كلها في يده، حجاز مكة والمدينة كلها ولاية الرسول عليه الصلاة والسلام. ففي معجم البلدان أهدي فدك اللي هو الحائط، أهدي لفاطمة بنت الرسول عليه الصلاة والسلام رضي الله عنها. أما خيبر فيهدي إلى علي بن أبي طالب. هذا اللي نسمع في التاريخ معجم البلدان. أما فيما بعد معجم البلدان هذه قرون تعاصرت عليها الدولة المملكة العربية السعودية، فمن عهد المملكة العربية السعودية لحتى الآن وهو يدعى بالحائط. هذا العيون اللي أنتم واقفين عليها، هذه العيون يمكن حوالي 7 عيون، منها هذه ماشية والباقي جف من قلة الأمطار. أما بالنسبة للمسجد فالمسجد هذا من على بداية الإسلام، وهذا المسجد موجود. هذا ايش اسمه؟ اسمه مسجد الحائط. أول اسمه فدك، مسجد فدك. أما الآن فيقولوا له مسجد الحائط، المسجد القديم للحائط. مسجد الفاطمة، مسجد فاطمة أو مسجد القديم، يقول مسجد فدك القديم. مش اسمه بستان هذا يقولوا له بستان فاطمة حسب معجم البلدان. حسب معجم البلدان يقول هذا فدك بستان فاطمة. والوادي، أما الوادي وادي فاطمة، كله بيسمونه وادي فاطمة في قديم معجم البلدان حسب معجم البلدان. أما في التاريخ فهو الحائط، على عهد المملكة الدولة السعودية فهو الحائط. يسمى بالحائط. جمعیت این شهر چقدر؟ كم عدد سكان المدينة؟ عدد سكان المدينة 25,000. حواليها يمكن حوالي 150 قرية وهجرة. روستایی و کوچنشین 150,000. الان راهی برای اینکه آب زیاد بکنید و این نخیلات رو حفظ بکنید ندارید؟ قدرة الله سبحانه وتعالى، إذا كان قال الله كن فيكون. دیگه راحت صحبت کردن، با اینکه مثلا وهابی بودن و اینا راحت صحبت کردن، گفتن که اینجا هازا فدک و فاطمه هست. که روز شهادت حضرت فاطمه بود، همه اشکشون در اومد. این هیچ وقت یادم نمیره. گفتن اینجا مسجد فاطمه است، اونور این مسجد باغ‌های فاطمه هستن. گفتن که باغ‌ها، گفتن که کلاً خراب شدن. گفت نه، باغ‌ها هنوز سرسبز هستن. از 70 باغ 3 تاشون سرسبزه که محصول هم میده، خرما هم میده، که محصول خوبی هم میده. یه سری از کسانی که اینجا هستن میان محصولات جمع میکنن و بعد میبرن میفروشن. دیگه ما وارد اونجا شدیم، وارد مسجد شدیم، مسجد حضرت فاطمه رو دیدیم، محراب حضرت فاطمه رو دیدیم که درست کرده بودن. بعد چشمه‌ای که جلوی مسجد بود میگفتن حضرت علی اینجا رو درست کرده. توضیحات لازم رو دیگه اونجا دادن. آقای هاشمی اون لحظه خیلی خوشحال شده بودن، چون اولین کسانی ما بودیم که وارد باغ فدک شدیم، اولین شیعیانی بودیم که وارد باغ فدک شده بودیم. قبلا میگفتن آقای دکتر علی شریعتی هم یه سفر داشتن به مدینه اومده بودن، ولی من جایی ندیدم. ولی ما افتخارمون این بود که روز شهادت حضرت فاطمه در باغ فدک باشیم. این عنایت خدا بود که ما اونجا بودیم. ایشون خیلی سوال میکرد، چون خیلی کنجکاو بودن. باشون صحبت کردن، گفتن آقا اجازه هستش که شیعیان بیان اینجا؟ میگفتن نه، اجازه ما نداریم که بیاد اینجا رو ببینه، چون احتمالا اگر که شیعیان بیان ممکنه اختلافاتی پیش بیاد بین وهابیون و سلفی ها و با شیعیانی که بیان. ایشون از اون مأموری که به حساب مشاور ویژه‌ای که امیر عبدالله با ما بود، با ایشون صحبت کردن. گفتن که بعد از بازدید اینا صحبت کردن، گفتن که اجازه بدین این زواری که میاد مدینه بیان اینجا رو ببینن از نزدیک. که اونا گفتن من باید با امیر عبدالله صحبت کنم. حتی گفتن که آقا اگر چشمه‌ای که اینجا هستش ما الان دیدیم و فوران داره میره و میاد و این باغا رو به حساب آب میده، اینو ما تمیزش کنیم. حیفه این چشمه حضرت فاطمه هستش که الان
خبران هست و جوشان هست، حیف اینجوری مثلا آشغال بریزیم داخلش. گفتم بازم باید با امیر عبدالله صحبت کنیم که بعد از اون سفری که ما دیگه اومدیم به سمت مدینه، ایشون یه صحبتایی کردن با امیر عبدالله تلفنی و بهشون گفتن که همچین چیزی هستش، من فلان منطقه رو